393 شماره 391 سانسیدا رو گفته نمیتونم شماره 403 حتی به شما دوتا شماره 391 شماره 283 شماره 283 بابا ای بیا شماره 169 شماره 411 سلامت باشی عالی قربونت سلامت باشی میدی بطخ ben kızım diyorum ben de نه من مغازه دار نیستم نه من مغازه دار نیستم
کجا شد؟ Thank you.